باش بهم بگو، دیگه درم از دست دیوونه میشم. شما عصبانی نشین، من به شما همه چی رو میگم. راستش اقبال خان و خانواده‌اش دچار یه سوء تفاهم شدن. چه سوء تفاهمی؟ اونا فکر کردن که چی فکر کردن؟ اونا فکر کردن که من میخواستم گیتیو فراریش بدم. چی؟ وای خدای من. اما اونا چرا همچین فکری کردن؟ چرا همچین تهمت بزرگی رو بهت زدن و این بلا رو سرت آوردن؟ مادر، دارم بهتون میگم اونا دچار سوء تفاهم شدن. چرا اونا دچار سوء تفاهم شدن؟ خب سوء تفاهم شده، تقصیر من چیه؟ خب شما یه چیزی بگین. چرا ازش چیزی نمیپرسی؟ قدسی تو خودت بپرس. من که جرأت ندارم چیزی بپرسم. سال هاست تو خدمتکار اون خونه ای. همشون بهت اعتماد دارن. خیلی اعتماد داشتن. اما الان یهویی سوء تفاهم پیش اومده و تو رو به این حال رسوندن. چیه؟ چی رو داری ازم پنهون میکنی؟ نکنه اینطوری شده که واسه پنهون کردن گناه دخترشون باهات معامله کردن و تو هم وفاداری تو اثبات کردی؟ در مورد مامانش چه حرفایی که نشنیدم؟ مادر بس کن دیگه. چتون شده؟ نه من معامله کردم و نه اون گناهی کرده. پس چرا اونا دخترشون رو به عقد تو در آوردن؟ اگرم فرضاً همچین چیزی نبوده چرا عقدش کردی؟ مادر شما اینطور فکر کن که این دختر توی تقدیرم بوده. قدسی بحث رو تموم کن. نمیبینی چه حال و روزی داره؟ حال من چی؟ شما حال روز منو نمیتونین ببینین؟ حال روز یه مادری که پسرش بدون اجازه اون با یه دختر ازدواج کنه و دستشو بگیره بیاره؟ اصلا میبینی تو دلم چی میگذره ها؟ بهادر تو برو تو اتاقت. چرا فرستادینش تو اتاق؟ چرا فرستادینش تو اتاق؟ خاموشش کن. بذار تاریک باشه. چرا تاریک باشه؟ روشنی باشه. حتی چراغونی کنین. جشن بگیرین. اصلا تبریک میگن. چون شما آبروی خانواده‌تون رو حفظ کردین. چی شده؟ دخترتون رو قربانی کردین چون دیگه ارزشی تو زندگیتون نداشت. باید چی کار میکردم؟ با اون دسته گلی که به آب داد باید بهش آفرین میگفتم؟ فقط باید یه کار میکردین. فقط یه کار. باید حرفاش رو باور میکردین. اعتماد و باور شما از هر طوفانی میتونست جلوگیری کنه. اما نخیر. شما هیچ وقت اونو دخترتون ندونستین. همیشه اونو مثل جهانارا دیدین و ازش متنفر بودین. خوشبختی اونو خوشبختی جهانارا دونستین و سعی کردین نابودش کنین. آره، اونم ثابت کرد که دختر اون جهاناراست. اون هیچی رو ثابت نکرد ولی شما ثابت کردین که اگه شما مثل یه پدر واقعی بهش محبت میکردین هیچ وقت توی شرایط بد قرار نمیگرفت. اما طعنه زدنهای مردم من میشنیدم. آبروی من پیش مردم میرفت. خوبه که آبروتون رو حفظ کردین ولی دخترتون رو کشتین.
رافع است. خواهر کوچیک داداش بهادرم. شنیدم داداش اسم تو گیتی صدا زد. شما اینجا بشینید. به چیزی نیاز دارید؟ گیتی تو اتاقه؟ بله داداش. داداش شما چی کار کردین؟ هر کاری که کردم به جز اون دیگه چاره‌ای نداشتم. رافع، تو از گیتی پرسیدی به چیزی نیاز داره؟ داداشون اصلا حرف نمیزنه، فقط سکوت کرده. باشه تو برو، خودم باهاش حرف میزنم. باشه. به من دست نمیزنی یا؟ باشه، تو نگران نباش، به دست نمیزنم. ولی خواهش میکنم حداقل گریه نکن. من گریه کنم یا بخندم به تو چه ربطی داره؟ تو الان توی خونه من، در حفاظت من و در عقد منی گیتی. ناراحتی یا اذیت بشی نمیتونم تحمل کنم. میدونی بزرگترین ناراحتی من چیه؟ که من با تو عقد کردم. میتونی این ناراحتی ما از بین ببری؟ من از تو متنفرم بهادر. تو همه چی رو میدونستی، از همه چی با خبر بودی، اما اون فرصت رو به نفع خودت استفاده کردی. میفهمی؟ پس بگو چه کار میکردم؟ بگو دیگه. به خانوادت میگفتم با سمیر میخواستی بری؟ ها؟ اون بهت قول داد اما نیومد. اون تو رو فریبت داد. من ساکت میموندم، خب تو حرف میزدی، به همه میگفتی. کسی که مانعت نشده بود. من هر طور آدمی که باشم خودخواه و از خود راضی نیستم. من نمیتونم اینجا بمونم. من با تو نمیتونم بمونم. کجا میری؟ خونه خودتون؟ خونه خودم نمیرم، اما اینجا هم نمیمونم. نکنه فراموش کردی؟ ما با هم عقد کردیم و تو الان همسرمی. من نه همسر تو هم و نه این ازدواج رو قبول دارم. فهمیدی؟ من اینجا نمیخوام بمونم. تمام. تو عقلتو از دست دادی؟ نصف شب کجا میخوای بری؟ بیا ببینم. گفتم بلم کن. چرا نمیخوای بفهمی؟ الان از اینجا نمیتونی جایی بری. بی سر و صدا اینجا بشین، وگرنه چی؟ گیتی آروم باش. اینجا خونتون نیست که صدا از این اتاق به اون اتاق نره. اینجا خونه کوچیکه. اینجا حتی از تو اتاق صدای نفسای هم دیگرم میشنویم. پس منو خودتو اینجا بیابرو نکن. آروم باش. معذرت میخوام. ببخشید. من نمیخوام اینجا بمونم. میدونم گیتی تو منو دوست نداری یا اصلا نمیخوای با من بمونی.
فقط همین امشب. همین امشب و اینجا بمان. فردا تصمیم میگیریم کجا بری. نصف شب شده، بخواب. من میرم، ولی فکر نکن که ازت غافل میشم. فکر فرار از اینجا رو از سرت بیرون کن. درو میبندم. اگه چیزی خواستی بهم بگو. تو به اسم ما دقت کردی حالا؟ جایی که همزه تمام میشه از اونجا تازه حاله شروع میشه و جایی که حاله تمام میشه از اونجا همزه شروع میشه. کوئی تو ہو میرا اپنا کوئی تو سہارا ہو غم میرے ٹھہر تو جائیں کوئی کنارہ ہو. چایی بخور. نمیدونم گیتی از کی چیزی نخورده. هیچی هم نخواست و نگفت چیزی براش ببرم. آدمای مغرور هیچ وقت زندگیشون آسون نمیگذره. به هر حال تو خوشحال باش. بالاخره تونستی به دستش بیاری. من نمیخواستم اینطوری به دستش بیارم. میخواستم اونو برنده بشم. تو همیشه میخواستی اونو به دستش بیاری. واسه برنده شدن قلبش مگه چی داشتی که وسط بذاری؟ یعنی فقط عشق کافی نیست مگه نه؟ داداش عشق یه طرفه مثل شانس لاتاری میمونه. اون شانس میتونه همه زندگی تو تغییر بده و تو این شانس رو خیلی خوب به نفع خودت استفاده کردی. لاتاری رو برنده شدی. لطیف تو دیگه این حرفو نزن لطفاً. تو دوست بچگی منی. دوست بچگیتم، واسه همین میفهممت. تلاش کن قلبشو به دست بیاری. عشقشو به زور به دست نیار. چرا همچین کاری بکنم؟ مگه قبلا همچین کاری کردم که اینو میگی؟ اما الان میتونی، چون مجوز زورگیری رو تونستی به دست بیاری. اما یادت باشه عقل میتونه دوتا آدمو کنار هم بیاره، اما یکیشون نمیکنه. برای یکی شدن خیلی تحمل، خیلی صبر و خیلی از خودگذشتگی نیازه. تو نباید فقط گیتی رو دوست داشته باشی، بلکه برای به دست آوردن قلبش نباید قلب خودتو در نظر بگیری. برای گیتی باید راحتی رو فراهم کنی. فهمیدی پسر؟ حتی اگه زندگی برای خودت سخت شه، زندگی گیتی نباید سخت باشه. محض رضای خدا این ظلمو بهش نکنین آقا. من لیاقتشو ندارم. لیاقت داری یا نه برام هیچ فرقی نمیکنه. میخوام هر چه زودتری مایه ننگو خونم بندازم بیرون.
من از این خونه نه بلکه از قلبشم بیرون شدم. من دیگه با شما هیچ ارتباطی ندارم. شما برای من و منم برای شما مردم. تو همه چی رو میدونستی، از همه چی با خبر بودی، اما اون فرصت رو به نفع خودت استفاده کردی. میفهمی؟ پس بگو چی کار میکردم؟ چی کار میکردم؟ به خانوادت میگفتم با سمیر میخواستی بری؟ ها؟ من هیچ وقت نمیبخشمت سمیر. تو عشق و اعتماد منو از بین بردی. همه خانواده‌مو از من گرفتی. دعا میکنم که هیچ وقت عشق کسی رو به دست نیاری. قدسیه، گریه و زاری رو تموم کن دیگه. چطور تموم کنم؟ فردا وقتی همه فامیل در مورد این موضوع بشنون توف تو صورتمون میندازن. وقتی همه فامیل بفهمن چه اتفاقی افتاده دیگه هیچ آبرویی برامون نمیمونه. آخه اون خانواده چطور همچین فکری کردن که پسر من میتونه همچین کاری کنه؟ گفتم که حتما سوء تفاهم پیش اومده. دارم بهتون میگم این دختره حتما یه دسته گلی به آب داده. اونا واسه حفظ آبروی خودشون آبروی ما رو با خاک یکسان کردن. آخه میدونین چیه؟ فقط پولدارا آبرو دارن، ما فقیرا آبرو نداریم. قدسی همه آبرو دارن، اما آبرویی که پولدارا برای خودشون دارن یا با پول و ثروته یا هم با مقامشونه. گول پول و مقامشونو نمیخورم، خدا لعنتشون کنه. ازشون نمیگذرم. همه یه پسر رو دارم. چه آرزوها خیالاتی برای عروسیش که نداشتم. فکر میکردم نارین و عروس این خونه میکنم. حتی خالش گفته بود برای پسرش جمشید میخوان رعنا رو بگیرن. الان این کارا رو میکنن؟ دیگه ممکن نیست. حالا با گریه و زاری این وصلت سر میگیره؟ ها؟ واسه همینم کار عاقلانه اینه که هر اتفاقی هم افتاده بپذیری و خوشحال باشی. کدوم خوشحالی آقا قنبر؟ چی رو باید قبول کنم؟ ببین قدسیه، بهادر دیگه فقط خدمتکار اون خونه نیست، داماد اون خونه هم هست. امروز شرایط خوب نیست، همه عصبانی و متنفرن، اما همیشه شرایط اینطور نمیمونه. بالاخره آقا اقبال بهادر و دختر خودشو قبول میکنه، چون که گیتی تنها فرزندشونه و آقا اقبال هر چی که داره مال دخترشه. وقتی هم همه چی مال دخترش باشه واسه بهادرم هست. در ضمن مامان زنداداش دوست داشتنیه. مگه نارین دوست داشتنی نیست؟ آره، اما خانواده زنداداشو هم ببینین دیگه. من خانواده اونو پولاش چی کار دارم آخه هان؟ من هیچی ازشون نمیخوام. از اولشم میدونستم گیتی اونجوری که بی‌پرواست حتما یه دسته گلی به آب میده. تو نمیتونی حدس بزنی. من اصلا نمیتونم بگم دیشب چه اتفاقی اینجا افتاد. آبجی دختر جهان راست دیگه. باید این دسته گلو به آب میداد. آبروی داداشمون و همه خانواده‌مون رو با خاک یکسان کرد. یه ذره فکر کنین اگه این خبر به گوش خانواده شوهر من برسه من چقدر خجالت زده میشم. خب این خبر رو که نمیشه مخفی کرد. تا الان همه شهر باید خبردار شده باشن. من همچین بی‌آبرویی حتی تصورش هم نمی‌کردم. باشه، به هر حال شما اصلا در مورد این با مادر شوهر یا شوهرم حرف نزنین. بقیه‌شو خودم درست میکنم. در ضمن احسان خیلی به خاطر سمیر ناراحته. فعلا علاقه‌ای نداره خبر دیگه ای بخواد بشنوه. مادرجون و احسان الان پیششن. در ضمن
آبجی شما لطفا در مورد تصادف سمیر توی خونه به هیچکی چیزی نگید باشه؟ برای چی؟ ای بابا آبجی لطفا. اگه داداش اقبال یا داداش منور عیادت سمیر بخوام برن، اون وقت اونجا مادر جون در مورد عقد گیتی و ظفر یه چیزی بپرسه چی؟ واسه همین میگم اگه در مورد تصادف سمیر چیزی نگید خیلی بهتر میشه. ببین دختر، هر طور راحتی، اما اینطوری نشه که مادر شوهرت ناراحت بشه کسی عیادت پسرش نیومده. آبجی شما نگران نباشید، من یه بهونه‌ای براش پیدا میکنم. داداش پاشو. بهادر پاشو پسر، میخوام برم سر کار. پاشو پسر، بیا دیگه. چی شده بهادر؟ یه سنگینی رو دوشمه که نمیدونم چطور از روشونم بردارمش. داداش شونه من حاضره، درست مثل همیشه. اما این سنگینی اگه از اشتباهت باشه میتونم دلداریت بدم، اما اگه از گناهت باشه نه. از کفاره گناه زمینم خودداری میکنه. نمیدونم اشتباه گناه یا بازی تقدیر. تو دوست منی مگه نه؟ واقعیت رو بهم بگو. آیا من لیاقت گیتیو دارم؟ پسر من این کاره تو رو درک نمی کنم. مثل دیوونه ها دنبالش بودی اما الان این حرفا رو میزنی؟ پس اون شجاعتت کو؟ من شجاعتمو از دست ندادم به هیچ وجه لطیف. وقتی هر دفعه میبینمش یه حس پشیمونی سراغم میاد لطیف. این حس مثل یه باری روی دلم سنگینی میکنه. یه چیزی به من بگو، یعنی الان توی قلبت هیچ حسی بهش نداری؟ دارم. الان که شدیدترم شده لطیف. پس داداش من این ازدواج رو قبول کن. این عشقت بالاخره روی اون تاثیر میذاره. بریم. کسی که میمیره زیر خاک میره و دیگه بر نمیگرده مادر جون. اما یه آدم زنده رو همینجوری بکشن خیلی سخته مادر جون. تو یه زن بیوه هستی، باید اینجوری لباس بپوشی. بهتر از بیوه زندگی کردن زن بهتر خودکشی کنه. من نمیخواستم با کسی فرار کنم، فقط میخواستم برم پیش مادرم، اونم تنهایی میخواستم برم. شاکره. بله خانم. همه چی حاضر کردی؟ بله همه چی حاضره، فقط این مونده. باشه همش حاضر کن و تو ماشین بذار، من میخوام برم.
شیرمرد من چطوره؟ خوبم. صبح باید به همه صبح بخیر بگی. صبحتون بخیر. آفرین. صبحونه رو حاضر کنم؟ داداش جان، صبحونه حاضره. زنده داشت کجا دارین میرین؟ کجا داری میری؟ میرم گیتی رو ببینم. گیتی از این خونه رفته. نمیدونم چرا اخلاق رفتار زنداداش عوض شده. خدا به خیر کنه. شما همتون میدونین که گیتی نقطه ضعفمه. وقتی اون اینجا نیست، پس من چرا مراعات کسی رو بکنم؟ تو هیچ جایی نمیری. دارم یه سری وسایل و صبحونه یه روز اول عروسیشو میبرم. آها، داره رسوم رو به جا میاره. وقتی عروسیش مطابق رسوم نشد، پس این تظاهر یعنی چی؟ اما عروسی کرده مگه نه؟ مگه نشنیدی چی گفتم؟ تو هیچ جا نمیری. اون برای این خونه و برای همه ما مرده و اگه کسی تلاش کنه اونو ببینه، پس منم پیوندم رو باش تموم میکنم. مگه بین من و شما چه پیوندی وجود داره که با تموم شدنش بخوام بمیرم؟ زنده داشت لطفاً لجبازی نکنین. رفتن شما به اونجا درست نیست. مردم هزار جور حرف در میارن. شما اصلا میدونین ما از صبح داریم جواب مردم رو میدیم. خسته شدیم دیگه. لطفاً زنده داشت این خونه رو بیشتر از این تو دردسر نندازین. نفیسه، برگرد تو، وگرنه تصمیم میگیرم که برای همیشه از این خونه بری یا بر نگردی. بریم زنده داشت، بریم. نسرین ولم کن. بذار امروز تصمیمشو بگیره. زنده داشت لجبازی نکنین، بریم. کجا رفته بودی پسرم؟ یه کاری با لطیف داشتم، رفته بودم پیشش. صبحانه میخوری؟ خونه لطیف چایی خوردم، ممنونم. گیتی صبحونه خورده؟ آره، رافع داره براش صبحانه درست میکنه. بابا راستش تصمیم گرفتم از خونه اقبال خان استعفا بدم. دیگه نمیخوام واسه شون کار کنم. پس چی کار میکنی؟ تو تصمیم کاملا درستی گرفتی. احترام که نباشه کارم نمیشه کرد. پس زندگی چطور بگذره؟ نگران نباشین، حتما یه کار دیگه پیدا میکنم. واقعا؟ چطور نگران نباشم؟ عروس خونه آوردی و کار تنبل میکنی؟ خدا رو شکر به همین بهونه گیتیو به عنوان همسرم پذیرفتین. چطور قبول نکنم؟ عقد کردن که موضوع ساده ای نیست. حالا هر طورم باشه و با هر شرایطی، اما 4 تا شاهد که اونجا حضور داشتن. باباتم اونجا بود. حالا اینکه من و خواهرات نبودیم اشکال نداره. توی خونه یه جشن کوچولو میگیریم و خوشحالی میکنیم. مادر، ممنونم از اینکه منو درکم کردین.
صبحتون بخیر زن داداش. بفرمایید صبونه. بهادر رو صدا بزن. باشه حالا شما صبونتون رو بخورین، من داداش رو صدا میزنم. زن داداش شما از دیشب هیچی نخوردین. دارم میگم گرسنه نیستم، فقط بهادر رو صدا بزن.